قطعا اگر تریدر باشی برات پیش اومده که تو لایو مارکت و لحظه معاملاتت با دیدن کندل های پرشتاب استرس و ترس تمام وجودتو بگیره و بعد از اون همه تحلیل و صبوری که منتظر موندی قیمت به سطح مورد نظرت برسه یهو ذهنت خالی میشه که قرار بود چیکار کنی و احساسات و هیجانات جور و جور تمام وجودتو پر میکنه. از این طرف ذهنت میگه خب رسید دیگه، بجنب، وارد شو، الان فرصت از دست میره. از طرف دیگه میگه نکنه اشتباه کنم، نکنه ضرر کنم، استاپم بخوره. اونجاست که عرق سرد همه وجودتو میگیره، عصبی شدن و یخ کردن دست و پاها میاد سراغت. هممون تجربهش کردیم و تو اون لحظه یا موقعیت از دست میره یا وارد پوزیشن اشتباه میشی و اون معامله جز ضرر، درد و احساس یأس و ناامیدی و حس از دست دادن و جا موندن هیچی برات نداره. جالب اینجاست که میدونی دلیل این همه اتفاقات چیه و میدونی اگه چجوری باشی و چجوری عمل کنی میتونی مدیریتش بکنی، اما تو لحظه‌ای که باید درست عمل بکنی نمیتونی انجامش بدی و دوباره وارد این لوپ احساسات و طمع و ترس میشی. اگه این مشکلات برای تو هم وجود داره به کانال لایف ترید هاب خوش اومدی. سلام، من میلاد سرافراز هستم و اینجا کانال لایف ترید هاب هست. هدفم از ایجاد این کانال به چالش کشیدن احساسات، هیجانات و رفتارهای تکانشی لحظه معاملات هست. اینکه تو لحظه معاملات چه اتفاقی میفته که گاهی نمیتونیم به خودمون مسلط باشیم و خودمون رو مدیریت بکنیم. اینجا تریدهای هر روز منو میبینی که باهات به اشتراک میذارم. از لحظه تحلیل و بررسی مارکت تا زدن دکمه بای و سل و بستن معاملات رو میتونی ببینی. بدون هیچ کم و کاستی تمام اشتباهات، احساسات و رفتارم تو لحظه معاملاتم رو باهات به اشتراک میذارم. ممکنه دچار ترس و طمع بشم یا دچار اوورترید بشم و اون روز ضرر بکنم و با ضرر بیام بیرون. یا ممکنه درست و بی‌نقص عمل کنم و روزم روز سوددهی باشه واسم. همه رو باهات به اشتراک میذارم تو به عنوان یک شخص سوم از بیرون گود بتونی نگاه بکنی که یک تریدر تو لحظه معاملاتش با چه چالش‌ها و مشکلاتی روبروه، تا بتونی تو لحظه معاملاتت از این تجربیات استفاده کنی و آگاهتر عمل بکنی. چون لحظه‌ای که آدم خودش توی اون اتفاق و وسط کار هست از خیلی از رفتاراش اطلاع نداره و خیلی از رفتارها ناخودآگاهه و نمیدونه که اون لحظه داره کار درست رو میکنه یا کار اشتباه. برای همین فکر میکنم وقتی به عنوان یک بیننده این چالش‌ها رو ببینی درکش برات راحت‌تر باشه و توی ذهنت بمونه که توی معاملات خودت این اشتباهات رو تکرار نکنی و روی خودت بیشتر آگاهی داشته باشی و بهتر بتونی مدیریت بکنی. توی این ویدیوها یه روز میتونه اشتباهات هم برات درس داشته باشه، یه روز هم میتونه درست انجام دادن کارها و بی‌نقص انجام دادنش برات مفید باشه. من نه استادم، نه دوره و پکیج دارم برای فروش. منم مثل خودت تریدرم و با تمام این مشکلات و چالش‌ها روبرو هستم. فقط میخوام این چالش‌ها رو باهات به اشتراک بذارم تا آگاه‌تر بشی و بتونی بهتر رفتار خودت رو زیر نظر بگیری. شاید برات الهام بخش باشه و یه کمک هرچند کوچیک باشه برات تو این مسیر شیرین و پرچالش. همین برای من کافیه. میدونم که قطعاً خودم رو توی مسیر سختی قرار دادم. ممکنه قضاوت بشم، تخریب بشم یا کلی ایراد ازم گرفته بشه. اصلا مشکلی نداره. من از انتقادات و ایرادات تو مسیر رشد و پیشرفتم استفاده میکنم. فقط اینو بدونید من سبک خودمو دارم و اصلا نمیخوام سبکمو به کسی یاد بدم یا روشمو به کسی تحمیل کنم. شما فقط از رفتارها، احساسات و اتفاقاتی که لحظه معاملات پیش میاد استفاده بکنید تا بتونه موجب رشد و پیشرفتتون بشه تو مسیر معامله‌گریتون و بتونید نتیجه بسازید. این مسیر هم برای من کلی آموزنده است، هم برای تو. پس اگه دنبال رشد و پیشرفت هستی، همراه من باش. قطعاً مطمئن باش که موجب رشدت میشه. پس منتظر اولین ویدیوی کانال لایف ترید هاب باش. بدرود.